همستر از کلاهبرداری تا سرگرمی و درآمد دلاری. درود دوستان، یاشار هستم. شما چنل آرتیمیاش تریدر رو دارید میبینید. اولین چنل یوتیوب که تحلیل تکنیکال به سبک پرایس اکشن پیشرفته RTM به کمک پاز و مقیاس رو داره تدریس میکنه و کلیه تحلیلایی که ما ارائه میدیم به سبک پاز و مقیاس هستش. امروز میخوایم به بحث بسیار شیرین ربات هایی که اخیراً ترند شدن و مردم از اقصا نقاط دنیا مشغول به این کارن. میخوایم در مورد رازها و پشت پرده هایی که در مورد این ربات ها وجود داره و این ایردراپ هایی که اخیراً خیلی زیاد شده میخوایم در موردش صحبت بکنیم و ببینیم که آیا اصلا ارزش این کار اصلا ارزش داره که ما این کار رو انجام بدیم یا نه. من میخوام از 3 منظر این قضیه رو مورد بررسی قرار بدم. ابتدا از منظر یک تریدر میخوام به این قضیه نگاه بکنم و ببینم که اصلا از نظر یک تریدر آیا این قضیه میتونه از نظر مالی براش چیزی داشته باشه یا نه. خب این جواب سوالش کاملا مشخصه. کسی که ترید میکنه خب پولشو داره در میاره با صرف هزینه‌ای کمتر، هزینه منظور زمانیه، داره سودشو در میاره و لزومی نداره بیاد اصلا توی ایردراپ ها شرکت بکنه و با تپ کردن روی ایردراپی در واقع بخواد فعالیت بکنه. دوستانی که تو ارتش RTM هم هستن میدونن که اصلا من ایردراپ کار نمی کنم و هیچ وقتم کار نمی کردم. بنابراین از نظر یک تریدر اصلا یک چیز شاید اصلا مسخره بیاد براش که اصلا چیز جالبی براش نیست، چون اصلا اون سودی که میخواد بده در قبال وقتی که میخواد بذاره اصلا براش معقولانه نیست. بنابراین از دیدگاه یک تریدر اصلا نمیتونه خیلی جالب باشه. اما میخوایم از دیدگاه فاندامنتالی و اخبار اقتصاد کلان این قضیه رو بشکافیم و ببینیم که اصلا برای چی در واقع این داستان ها و این در واقع اخیراً ایردراپ هایی که به سبک بازی و سرگرمی و جذب مردم اصلا برای چی دارن جذب مردم میکنن رو در موردش صحبت بکنیم. ببینید دوستان، همتون با اتفاقاتی که سال 98 تو بورس ایران اتفاق افتاد همتون میدونید چه اتفاقی افتاد دیگه. مردم رو جذب کردن و اون بلا رو سرشون آوردن. به نظر من اون اتفاق داره در ابعاد جهانی اتفاق میفته. ببینید اقتصاد کلان، اخبار فاندامنتال و حتی تحلیل‌های تکنیکال داره خبر از یک بلوران خیلی بزرگ میده. این بر هیچ کس پنهان نیست. یکی از مهمترین دلایلی که میتونم براتون بیارم از نظر در واقع در ابعاد جهانی جنگی که بین جمهوری خواها و دموکرات‌ها تو آمریکا به وجود اومده تو انتخابات اخیر. خب میدونید که خیلی از اینها هر دو طرف کاملا مخالف بودن و رقیب سرسخت، یعنی مخالفت سرسخت میکردن با دنیای کریپتوکارنسی و بیت کوین و کلا دنیای کریپتوکارنسی مخالفت میکردن. خب همونجوری که میدونید این دو گروه همیشه مخالف بودن با دنیای کریپتوکارنسی، اما اخیراً برای اینکه آرای بیشتری جذب بکنن شدیداً دارن حمایت میکنن از کریپتوکارنسی و این به نظر من این بازی تا قبل انتخابات هم ادامه داره. ببینید دوستان، اکثر این ربات هایی که به وجود اومدن به هدف جذب مردم، عموم مردم به دنیای کریپتوکارنسی. به چه هدفی؟ اصلا با جذب بکنن چه به درد میخوره؟ خب براتون توضیح دادم. بلوران خیلی بزرگی تو راهه. خب اینا وقتی بلوران میشه و قیمت میاد بالا، با یه افرادی باشن که بهشون بفروشن تو سقف قیمتی. داستان اینجاست. ربات ها در حال جذب مخاطب جدید برای فروش سکه توی سقف قیمت به این دسته است. بنابراین سعی میکنن برای اینکه مردم رو بیشتر جذب بکنن، گاهی اوقات این ربات ها خیلی سودای خیلی خوبی هم میدن، مثل نات کوینی که اتفاق افتاد براش و بعد اون همستری که اومده تحت شعاع نات کوینی بوده که سود خیلی خوبی داده و همه فکر میکنن که همستر هم 100% مثل نات کوین سود میده. من نمیخوام بگم همستر سود نمیده، احتمالاً با حالا در مورد از دیدگاه ICO ها هم به این قضیه نگاه خواهم کرد. خب
احتمالاً مثل نات کوین سود خوبی بدهد، ممکن هم ندهد، هیچ تضمینی براش وجود نداره. من فقط میخواستم بهتون بگم که این ربات ها برای چی به وجود اومدن؟ فقط برای جذب عموم مردم به دنیای کریپتوکارنسی، برای اینکه مخاطب جدیدی وجود داشته باشه که بتونن ارزها رو حتی بهشون بفروشن تو سقف قیمتی. این از این. اما از دیدگاه ICO ها، خب من توی یه ویدیویی در مورد ICO ها صحبت کردم. اینیشیال کوین آفرینگ هستش، یه ویدیویی این بالا حتما لینکشو براتون میذارم تو دیسکریپشن، من حتما لینکشو براتون میذارم در مورد اینکه بخواید بفهمید که ایردراپ ها و ICO ها چیستن و به چه هدفی وجود آمدن. توضیح کاملترش اونجا کامل میتونید در واقع اصلا کلا برای اینکه بفهمید ICO ها به چه معنیه و به چه هدفی به وجود میاد، تو اون ویدیو میتونید کامل در این مورد اطلاعات کسب بکنید. خیلی خلاصه بهتون بگم، ICO ها در واقع یک عرضه اولیه از یک پروژه است برای شناسوندن اون پروژه به عموم مردم. میان یه سری تعداد سکه رو در واقع بین مردم پخش میکنن، حالا به طرق مختلف. حالا الان اومده همستر به شکل بازی این کارو داره میکنه که مردم بر اساس اون تسکایی که انجام میدن توی سوشال میدیاهای مختلف این ارز رو بشناسن به عنوان عرضه اولیه، بعد بتونن بر اساس رودمپ و وایت پیپر این پروژه رو بیارن بالا و لیست بکنن تو صرافی‌ها و اونایی که در واقع اینا رو دریافت کردن به امید اینن که این سکه افزایش قیمت پیدا بکنه. خب خیلی موقع این ICO ها به صورت رایگان نیست، شما باید یه مبلغی بدید و بگیرید، ولی خب این ربات ها برای اینکه مردم رو جذب بکنن به صورت رایگان دارن این کار رو میکنن. خب برای اولین بارم این اتفاق داره نمیافته. خب از نظر ICO ها که قبلا هم بهتون گفتم که اصلا مشخص نیست که ممکنه به سود برسه ممکنه به سود نرسه، فقط میشه از روی شرکت هایی که با این پروژه ها دارن همکاری میکنند. خب همستر صرافی معتبر بینگیکس داره باش فعالیت میکنه، میشه یکی از نشونه‌های اعتبار این صرافی باشه، این در واقع ایردراپ باشه و گرافیک و اون مرموزانه بودن و شکل‌های جالبی که تو این بازی هست نشان از در واقع اعتبار نسبی این پروژه است، ولی بازم تضمینی برای سود این در واقع ایردراپ همستر خوشتیپ ما نیستش. اما از دیدگاه عموم مردم، خب عموم مردم دارن میبینن که خب نات کوین قبلا یه سود خیلی خوبی داده. من شخصی رو میشناسم که $10,000 سود کرده، $5,000 سود کرده. خب وایساده از روز اول شروع کرده به زدنش، بعد به سود رسیده. همسترم تحت شعاع اونه. خب عموم مردم هم خب مخصوصا تو ایران که از نظر اقتصادی خیلی مردم تحت فشار هستن، خب میگن خب ما داریم یه تپی میزنیم، هیچ هزینه‌ای هم داریم نمی‌کنیم، بنابراین سنگ مفت، گنجشک مفت و داریم میزنیم و داریم استفاده میکنیم ازش. بنابراین از نظر عموم مردم یه کاریه که ممکنه براشون به سود خوب برسه و به خاطر همین براشون به صرفه هستش که این کار رو بکنن، چون صرف هزینه‌ای براشون نداره. فقط یه کوچولو روزی ممکنه مثلا روزی 1-2 ساعت، شاید هم کمتر وقتشون رو بگیره، تو هر 1 ساعت ممکنه 2 دقیقه وقتشون رو بگیره و خیلی نمیتونه براشون مهم باشه که آیا به سود برسن یا به سود نرسن. پس اینم از دیدگاه عموم مردم. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که خیلی از این بازی ها تنها با تپ کردن شما نمیتونید به سود برسید. واقعا یک سری استراتژی ها و رموزی در داخل این بازی ها نهفته هستش که شما میتونید از اون استراتژی ها استفاده بکنید و به سود خودتون برسید. با توجه به اینکه ما توی پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال کلیه مفاهیمی که تو دنیای ارز دیجیتال مطرح است و شما لازمه بدونید برای سرمایه گذاری، که یکیشون هم ICO ها بودند و ایردراپ ها، قبلا چون در موردش توضیح دادیم بر اساس درخواست دوستان خب گفتن که بیایید چند تا از این ایردراپ هایی که میتونه حالا سودده باشه رو، البته هیچ تضمینی درشون نیست، معرفی بکنیم. من اومدم چند تا از این ایردراپ های حالا تپ تو ارن استایل یا
کلا پروژه‌های شبیه این که حالا با توجه به اون دیدگاه اقتصاد کلان که میخوام مردم رو حالا جذب بکنم، ما میخوایم با این دیدگاه مردم رو بیدار بکنیم که اینا برای اینکه شما رو جذب بکنن احتمالاً سود خوبی به شما خواهند داد، اما نه همشو. پس بهتره که از این فرصت استفاده بکنیم. اما از دیدگاه من تریدر، برای من نه صرفه اقتصادی داره، نه صرفه در واقع زمانی داره. بنابراین دوستانی که علاقه دارن به این بحث یا دوستانی که خب حالا در حال آموزش ترید هستن و هنوز ترید رو شروع نکردن، میتونه اونایی که وقتشو دارن میتونن از این فرصت ها استفاده بکنن، البته به صورت هوشمندانه. من سعی میکنم تو ویدیوهای آینده ایردراپ هایی که میتونه این فرصت رو برای جذب مردم، البته به هدف جذب مردم دارم میام بالا و میتونه یه فرصت سوددهی برای دوستان باشه و استراتژی مفیدی که میشه اونجا براشون استفاده کرد و براتون معرفی بکنم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. بدونید که این آسیو برای چی دارن میان، مخصوصا این ربات هایی که اخیراً خیلی ترند شدن. حواستون به بلورام باشه. خب این بهترین روش برای جذب افراد. خیلی از دوستان هستن که الان دارن تو هر جای این خیابون، نقطه شهر و خیابون دارید میبینید داره تپ میکنه. قبلا اصلا نمیدونست ارز دیجیتال چیه، اصلا نمیدونست بیت کوین چیه. الان داره با همین بازی میفهمه که اصلا ارز دیجیتالی وجود داره. خب 100% جذب میشه و صحبت تو صحبت و جذب این بازار میشه. در واقع اینا همون تومایی هستن که قراره در آینده ارزها رو توی قیمت بالا بخرن، ولی ما تومه این بازار نخواهیم بود. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه جزو اون دوستانی هستی که اولین بار داری این چنل رو میبینی، اگه دوست داری این ایردراپ هایی که واقعا ارزش کار کردن دارن رو به شما معرفی بکنم، چنل رو سابسکرایب بکن، زنگوله رو روشن کن که از تمام ویدیوهایی که ما بارگذاری میکنیم مطلع بشی و بتونی استفاده بهینه از این ویدیوها داشته باشی. روز خوش.